الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. صدق الله العظیم. غریب گر کند یادی وطن غمناک می گردد. غریب گر کند یادی وطن غمناک می گردد. فتد آهوز پا او چون نشانی تیر می گردد. گر بمیرم در غریبی تاجیکستانم بره. گر بمیرم در غریبی تاجیکستانم بره. با دعای خیر با آیات قرآنم بره. کرده از خاطر پریشانم غریبی سالها. کرده از خاطر پریشانم غریبی سالها. بعد مرگم سوی خیشانی پریشانم بره. من برای رزق پاک و پاره نان آمدم. من برای رزق پاک و پاره نان آمدم. سوی اهل خاندان با پاره نانم بره. یا به ختلان یا حصار یا بدخشان یا کسو در غریبی سخت رنجید جسم و جانم التماس. بعد مرگم کنج خاکی تاجیکستانم بره. بعد مرگم کنج خاکی تاجیکستانم بره. هر کجای می توانیدم گذاریدم در وطن. گر مرا انسان بداند تاجیکستانم بره. گر مرا انسان بداند تاجیکستانم بره. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله على رسول الله وآله الأطهار. من گرچه گناهگار و بدم یا الله از درگاه خود مکن ردم. یا الله گفتم که این همه عصیان و گناه چی کنم؟ گفتی که بیا من آمدم. یا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. خداوندی متعال برای اسمان هدایت کند و ثواب و ثمره‌ای که درودهای رسول اکرم خوانده شد، نعت‌های خوانده شد و از قرآن عظیم الشان تلاوت کرده شد، ثواب و ثمرش در نام اعمال هر یک از ما و شما رایسته بگرداند و گذشتگان را مغفرت و خصوص گذشتگان این خاندان را بغفر وارحم و انت خیر الراحمین. رضینا بالله رب وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نبيا ورسولا برحمتك يا أرحم الراحمين.